سلام دوستان، به دوره آموزشی اندیکاتور RSI خوش اومدید. علیرضا منصوری هستم. توی این دوره آموزشی میخوام شما رو با اندیکاتور RSI آشنا کنم و همچنین درک و دانش شما رو نسبت به این اندیکاتور بالا ببرم و در پایان این دوره آموزشی کاملا دیدگاه شما نسبت به RSI تغییر خواهد کرد. قبل از شروع اینو بگم که این دوره آموزشی کاملا رایگان هستش و هیچ پولی بابت این دوره آموزشی نباید پرداخت کنید. اگه از کانال یوتیوب من دارین نگاه میکنید که چه بهتر، اما اگه جایی برای دانلود گذاشته شده و پولی دریافت کردن ازتون حتما به من اطلاع بدید. دوستان، این دوره آموزشی رایگان هست، اما برای حمایت از من شما میتونید کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید و دوره آموزشی رو به صورت آنلاین فقط از کانال من ببینید و از جایی دانلود نکنید. دوستان، یک توضیح کوتاه درباره این سبک بهتون بدم که من سبک RSI رو به عنوان یک سبک مستقل قبول ندارم و این سبک رو در کنار بقیه سبک‌های اصلی مثل عرض تقاضا بسیار کاربردی تر می‌بینم. خیلی عقیده دارن که فقط با RSI خالی میشه به معامله ورود کرد، اما به نظر من وین ریت اون معامله یا وین ریت این سبک به تنهایی پایین هستش، یا میشه گفت 40-60 یا 50-50 یا نهایتاً 60-40 میتونه باشه. اما این سبک در کنار بقیه سبک ها مثل عرض تقاضا بسیار بسیار کاربردی تره و وین ریت بسیار بالایی داره. توی این دوره آموزشی کامل با این سبک آشنا خواهید شد. ازتون میخوام که این دوره آموزشی رو با دقت ببینید. امیدوارم براتون مفید باشه و دانش شما رو بالا ببره. لطفا کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، لایک یادتون نره. اگه سوالی هست داخل کامنت ها بپرسید. بریم برای ادامه آموزش. خب دوستان، این دوره آموزشی از 13 قسمت تشکیل شده. قسمت اول مقدمه هستش و همین ویدیو میشه که میخوام داخلش در مورد بقیه قسمت ها صحبت کنم و در پایان این ویدیو در مورد پیش نیازهای این سبک با شما صحبت میکنم. قسمت دوم معرفی RSI هست، اینکه RSI اصلا چی هست، چی رو در نظر میگیره، نحوه اجرای اون روی چارت و یک سری توضیحات مهم در مورد RSI براتون میگم. قسمت سوم واگرایی ها هستش، در مورد چگونگی تشکیل واگرایی ها باهاتون صحبت میکنم، اینکه کجا یک واگرایی معتبره یا نیست. قسمت چهارم انواع واگرایی ها رو با مثال روی چارت براتون توضیح میدم و یکی از جذابترین قسمت های این دوره آموزشی هستش. قسمت 5 تشخیص روند با RSI رو داریم و بسیار کاربردی خواهد بود. قسمت 6 سیگنال ورود به معامله با RSI و قسمت 7 ترکیب RSI با سبک سوپلای دیمند یا عرض تقاضا. قسمت 8 ترکیب RSI با کندل استیک. قسمت 9 ترکیب RSI با فیبوناچی و قسمت 10 ترکیب RSI با کندل های هیکناشی. ببین دوستان، قسمت های 7 8 9 10 یه جورایی زیر مجموعه قسمت 6 محسوب میشن. دوستان، در واقع توی این سبک RSI به ما سیگنال ورود به معامله رو میده اما نقطه ورود رو نمیده. پس ما سیگنال ورود رو داریم و برای ورود به معامله نقطه ورود کم ریسک و پرقدرت رو با این سبک ها به دست میاریم و وقتی که RSI رو با این سبک ها ترکیب میکنیم بسیار بسیار قوی خواهد بود و
وین ریت معاملات بالاتر میره. توی این دوره آموزشی من فقط به RSI میپردازم و لازمه که شما این 4 تا سبک رو داخل گوگل یه سرچ کنید و یه مقدار اطلاعاتتون رو در مورد این سبک ها بالا ببرید. زیاد سخت نیستن و کار زیادی هم ندارن. بین این 4 تا فقط سوپلای دیمند یکم طولانی تره یادگیریش و پیشنهاد میکنم که اول سوپلای دیمند رو حداقل در حد پیدا کردن نقاط ورود یاد بگیرید و قسمت 11 بک تست هستش، قسمت 12 لایف تست و قسمت آخر سخن پایانی. پیش نیازهای این دوره آموزشی چی هستش؟ دوستان این نکته رو بگم، اگه شما خیلی مبتدی هستید و چیزای ابتدایی چارت رو بلد نیستید، مثل ترن لاین، مثل اصطلاحات ساده، مقاومت، حمایت، اگه این چیزا رو واقعا نمیدونید به نظرم بهتره که این دوره آموزشی رو فعلا نبینید، چون که یکم پیچیده هستش و باید از قبل یکم اطلاعات در مورد چارت داشته باشید. پیش نیازهای این دوره آموزشی رو براتون میخونم و توضیح میدم. 1. شما باید کار با سایت تریدینگ ویو را در حد مبتدی بلد باشید. دوستان یک سایتی هستش که برای دیدن چارت های مختلفه و بسیار بسیار کاربردیه. آموزشاش داخل گوگل هست، خیلی ساده است، چیز سختی نداره، پس حتما اونو یاد بگیرید. 2. شما باید کار با نرم افزار متاتریدر 4 یا 5 را در حد مبتدی بلد باشید. دوستان متاتریدر 4 یا 5 تقریبا مثل همون سایت تریدینگ ویو هستش، با این تفاوت که یکم امکاناتش کمتره و نرم افزاره، یعنی قابلیت نصب داره. 3. کار با فیبوناچی اصلاحی و اکستنشن را بلد باشید. ببین دوستان کار با این ابزار بسیار بسیار راحته، شاید یادگیریش در حد 1 ربع وقت بخواد، پس چیز سختی نیست. 4. درباره نحوه شکل گرفتن کندل های هیکناشی تحقیق کنید. این مورد اهمیتش خیلی پایینه و صرفاً برای بالا بردن اطلاعات عمومی خودتونه. در واقع توی سایت تریدینگ ویو وقتی که کندل ها رو به هیکناشی تغییر میدید همین کفایت میکنه برای ادامه مسیر و اطلاعات خاصی نمیخواد دیگه، اما بهتره که یکم درباره‌اش تحقیق کنید تا اطلاعاتتون بالاتر بره. 5. سبک اندیکاتور RSI به سبک سوپلای دیمند بسیار وابسته است، پس لطفاً آموزش ببینید. دوستان سبک سوپلای دیمند یا همون عرض تقاضا خیلی خیلی نقش مهمی داره و سبک RSI یه جورایی مهر تایید به اون سبک میزنه و نقاط ورود رو خیلی راحت‌تر میتونیم پیدا کنیم و اینکه میتونیم دیگه منتظر تاییدیه نباشیم برای ورود و این سبک حتما باید آموزش ببینید. به نظر من توی این 8 مورد همین سوپلای دیمند فقط احتیاج داره که روش کار کنید. نمیخواد زیادم حرفه‌ای باشید، در حد این که بدونید نواحی عرض تقاضا کجا هستن که من مشخص میکنم براتون سوال نباشه. پس سبک سوپلای دیمند رو در حد پیدا کردن نواحی تقاضا یا عرضه یاد بگیرید. چیز زیادی نداره، نمیخواد زیاد تخصصی برید دنبالش. 6. اسم الگوهای مهم کندل استیک را بلد باشید، مثل الگوی پرچم، پین بار، کف دوقلو، سقف دوقلو. ببینید چیز زیاد مهمی نیست، ولی خب من داخل آموزش ها از این ممکنه از این اسم ها استفاده کنم و برای شما سوال باشه.
یادگیری این الگوها هم شاید زیر 10 دقیقه وقت بخواد و داخل گوگل پر از این الگو هستن که مهمترینش رو اینجا نوشتم. 7. اسم کندل های مختلف را بلد باشید، مثل کندل های دوجی، بیسینگ، ERC و بقیه کندل ها. حالا ببینید اینم فقط اسمشون مهمه که مثلا من توی تحلیل به یک کندل اشاره میکنم شما بدونید کدومه و چیز خیلی سختی هم نیست، زیر 7 مورد شاید باشه، پس اینم حتما یاد بگیرید. 8. اصطلاحات ساده مثل مقاومت، حمایت، ترن لاین، استاپلاس، تارگت و غیره را بلد باشید. ببینید چون واقعا لازمه توی این ویدیوها من شاید یه سری اصطلاحات به کار ببرم و اگه شما بلد نباشید خب به مشکل میخورید. برای همین گفتم که اگه واقعا مبتدی هستید و ساده ترین موارد هم نمیدونید، اول برید اونا رو یاد بگیرید، بعد بیاین سراغ این دوره آموزشی، چون رو به جلو بریم یکم پیچیده تر میشه. و در آخر اینو بگم که اگه اینجا گفتم پیش نیازهای این دوره آموزشی لازمه، به این معنی نیستش که این دوره آموزشی به تنهایی قابل فهم نباشه. نه، شما اگه این دوره آموزشی رو ببینید و اگه هیچ کدوم از این پیش نیازها رو بلد نباشید، حداقل 60% رو میفهمید، شاید بیشتر حتی. ولی برای اینکه واقعا نتیجه بگیرید بهتره که این موارد رو با یه سرچ ساده یکم دربارشون تحقیق کنید، یکم بلد باشید، به خصوص سبک سوپلای دیمند، عرضه تقاضا. اون سبک رو در حد پیدا کردن نواحی عرضه یا تقاضا یاد بگیرید. همین، نمیخوام تخصصی باشه، در همون حد کافیه. در ادامه ویدیوهای بعدی رو قرار خواهم داد. فعلا خدا نگهدار.